بعدا میری جنگل نه؟ گم همون برو بازار ببین 2 میلیون اشبال دفتر فروختن اشبال نقدار شابور یه دو کردم sana. Bir bay. Ben sana kali veririz.
زیتون پروردهمون ویژه خواهد 60% آره خواهم دیگه بیاد میخوای تستم کنید داشتی کدوم بذارم؟ همینا چند جا به لیوان بذارم 85 شما چی؟ 1 کیلو آقا چقدر پنیر؟ 185 جان آره خب بنا بناشو زیاد بفرست من بهش خیلی میخورم خیلی خوشمزه آره امروز خوشمزه خیلی میشه جا که اینجا نداره کسی محصولش باید بگی میگم بریز دیگه وایس مثل اینجوری نکن رسیه بلند کن خب دیگه فشار نداری خودش صفر نمیشه بذار پایین
بگیرید ببرید. دو میزنیم.